یکی از سوالاتی که همیشه مخالفین شیعه از ما میپرسن این هست که اگر امامت جز اصول دین هست چرا در قرآن نیامده؟ یا میپرسن که اگر امامت جز اصول دین هست چرا نام امیرالمؤمنین در قرآن نیامده؟ که خب اگر در قرآن میومد اشهد ان علی ولی الله شاید هیچ اختلافی پیش نمیومد و این مسائل. نکته اول این که از دیدگاه شیعه امامت دو بخش داره یا دو قسمت هست، امامت عامه و امامت خاصه. امامت عامه یعنی چی؟ یعنی اینکه امامت از دیدگاه شیعه امر الهی هست، خداست که امام رو انتخاب میکنه. امامت انتصابی هست، امامت به اختیار مردم، در اختیار مردم و انتخاب مردم نیست. این میشه امامت عامه. و امامت خاصه یعنی که بعد از پیغمبر امیرالمؤمنین خلیفه بعد از اون حضرت هست و جانشین اون حضرت هست، بعد از او امام حسن، بعد از او امام حسین و بعد از او امام زین العابدین تا حضرت مهدی. این میشه امامت خاصه. اما اینکه امامت الهی هست این امامت عامه میشه. و اونی که از اصول دین هست، علمای شیعه گفتن امامت از اصول دین هست، همون بخش اول هست، یعنی اینکه امامت الهی هست. الهی بودن امامت جز اصول دین هست و این در قرآن کریم آمده. نه یک آیه، نه دو آیه، ما بیش از 10 آیه میتونیم در قرآن کریم پیدا کنیم که خداوند صریح، واضح و روشن میفرماید که امامت در اختیار من هست. من فقط یک آیه خدمت بینندگان عزیز میخونم و خیلی سریع و کوتاه توضیح میدم. سوره مبارکه بقره آیه 246 و 247 داستان حضرت طالوت علیه السلام رو در اینجا میاره که بنی اسرائیل آمدن پیش پیغمبر زمان خودشون و از اون پیغمبر خواستن شخصی رو به عنوان پادشاه برای اونها انتخاب کنه تا بتونن با رهبری اون شخص با جالوت بجنگن. الم تر الی الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسی اذ قالوا لنبی لهم ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل الله. وقتی این درخواست رو مردم آمدن و از اون پیغمبر زمان خودشون کردن، اون پیغمبرم از پیش خودش کسی رو انتخاب نکرد، رفت پیش خدا و بعد از جانب خداوند پیغام آورد برای بنی اسرائیل ان الله قد بعث لكم طالوت ملکا. خدا طالوت رو برای شما انتخاب کرده و او پادشاه شماست. پس ارتکاز ذهنی بنی اسرائیل این بود که امامت امر الهی هست. اون پیغمبر بزرگواری هم که پیغمبر زمان اونها بود، اون پیغمبر هم این مسئله رو میدانست و از خداوند خواست و از جانب خداوند پیغام آورد برای مردم که طالوت انتخاب الهی هست. بعد مردم اعتراض کردن که چطور میتونه طالوت بر ما پادشاه باشه در حالی که ما از او بهتریم و نحن احق بالملک من ولم یؤت سعة من المال و این مسائل. بهانه‌های آوردن و بعد پیامبر اون زمان حضرت شموئیل یا اشموئیل، اسمهای مختلف براش گفتن، در جواب گفت ان الله اصطفاه علیکم. خدا انتخاب کرده، شما چه کاره اید؟ و زاده بسطة فی العلم والجسم. خدا به او دو ویژگی داده، یکی علم الهی، علم لدنی، و دو قدرت جسمانی. خدا وقتی کسی رو انتخاب بکنه این دو ویژگی رو هم حتما بهش خواهد داد، یکی علم لدنی و یکی قدرت الهی. والله یعطی ملکه من یشاء. خدا ملکش را، ملک خودش را، ملک مردم نیست. اگر امامت امر مردمی به انتخاب مردم بود، مردم حق انتخاب حاکم رو داشتن، یا به قول امروزی مردم دموکراسی و این مسائل بود، خدا نمیگفت والله یعطی ملکه، میگفت ملک الناس. در حالی که خداوند اینجا میفرماید والله یعطی ملکه من یشاء. حالا نکات زیادی از این آیه میشه استفاده کرد، اما خلاصه مطلب این هست که در اینجا خدا انتخاب میکنه. خدا به اون کسی که انتخاب میکنه ویژگی امامت رو هم میده، علم لدنی و قدرت الهی. و خدا صریح، واضح و روشن میفرماید که امامت ملک من هست و به هر کسی که دوست دارم اون رو خواهم داد. پس امامت امر الهی هست، همونی که از اصول دین هست امر الهی هست. خدا در قرآن هم صریح و واضح و روشن فرموده. اما اهل سنت میگن خدا هیچ صحبتی درباره امامت نکرده در قرآنش. پیغمبر هم هیچ حرفی نزده درباره امامت بعد از خودش. عده‌ای از اهل سنت البته میگن ابوبکر انتخاب الهی بوده. خب مثل احمد ابن حنبل و پیروانش، ابن تیمیه و پیروانش، خب اونا حرف شاذ هست و ارزش نداره برای طرح. اما عموم اهل سنت میگن امامت امر مردمی، خدا و پیغمبر درباره امامت هیچ سخنی نگفته. خب حالا سوال رو ما ازشون میپرسیم، ما از اونها میپرسیم برادران عزیز، شما کتاب‌های فقهیتون رو بیارید، کتاب‌های حدیثیتون رو بیارید. پیغمبر بزرگوار اسلام درباره آداب
توالت رفتن چند تا روایت گفته باشه خوبه. درباره نحوه آب خوردن، نشسته بخوریم، ایستاده بخوریم، نمیدونم بسم الله بگیم، چی بگیم، خب ده ها روایت در منابع اهل سنت هست. اما به بحث امامت که میرسه میگن نه پیغمبر هیچی نگفته، سکوت کرده. مگه میشه؟ عقل چه کسی باور میکنه؟ چون مهمترین اختلافی که بشر از روز اول، از روز خلقت، از زمان هابیل و قابیل تا امروز داره سر بحث امامت هست. اینکه چه کسی حکومت و قدرت دست او باشه. همیشه جنگ بوده، همیشه کشتار بوده، میلیاردها، میلیونها و میلیاردها انسان در طول تاریخ سر این قضیه کشته شدن، جانشون را از دست دادن و خونریزی و جنگ. اما پیغمبر بزرگوار اسلام به این مسئله مهم که میرسه سکوت مطلق میکنه. مگه میشه؟ عقل چه کسی باور میکنه که پیغمبر درباره تمام جزئیات زندگی بشر حرف زده باشه، درباره مسواک زدن و دستشویی رفتن و راه رفتن و پیاده رفتن و ایستاده رفتن، همه این مسائل صحبت کرده باشه، اما درباره امامت که میرسه سکوت کرده باشه؟ مهمترین اختلاف بشریت در طول تاریخ. این قابل باور نیست. بنابراین پیغمبر بزرگوار اسلام قطعا صحبت کرده. خب کجا صحبت کرده؟ باید اهل سنت براش جوابی داشته باشن. آیا روایت از پیغمبر دارید؟ یک دونه روایت که پیغمبر گفته باشه انتخاب امام بعد از من در اختیار مردم هست، یه دونه روایت صحیح از منابعتون بیارید. وجود نداره. یک دونه روایت صحیح تحدی میکنم بیارید که پیغمبر بزرگوار اسلام فرموده باشد انتخاب امام بعد از من در اختیار شما مردم هست. نداریم. اما از اون طرف ما ده ها روایت صحیح، صریح، واضح و روشن درباره امامت امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام داریم. حدیث ثقلین، حدیث قدیر، حدیث منزلت، حدیث ولایت، حدیث فلان، حدیث فلان، تا صبح بشینیم این روایات رو فقط بشماریم هم تمام نمیشه. بنابراین جنبندی مطلب این هست که این که میپرسن اگر امامت از اصول دین هست چرا در قرآن نیامده، میگیم امامتی که از اصول دین هست در قرآن آمده. ده ها آیه داریم، از جمله آیه 246 و 247 سوره مبارکه بقره که خداوند صریح، واضح و روشن میفرماید والله یؤتی ملکه من یشاء. امامت ملک الهی هست و به هر کسی که دلش بخواد میده، در اختیار مردم نیست. اصلا مردم حق اظهار نظر درباره امامت بعد از پیغمبر را ندارند. اما این سوال که چرا پیغمبر درباره امامت صحبت نکرده، سوال ما هم هست. شما باید جواب بدید. ما که میگیم صحبت کرده، صریح، واضح، روشن، امیرالمومنین رو انتخاب کرده، حتی ائمه بعد از اون رو معرفی کرده به مردم، اما اهل سنت هیچ جوابی برای این سوال ندارند، هیچ دلیلی مستندی در این باره ندارند و کاملا هم حق در اینجا با شیعه هست و ولایت امیرالمومنین به راحتی قابل اثبات هست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.